سلام، خیلی خوش اومدین به کانال خودتون. من امروز اومدم سبزی قرمه سبزی بخرم 10 کیلویی. خواستم سرخش کنم بذارم تو فریزر، گفتم با شما عزیزانم به اشتراک بذارم. خب سبزی قرمه سبزی شامل سبزی اسفناج میشه که من اسفناج نبود اونجا، من جای اسفناج برگ چغندر گرفتم. پاک شده هستش، اینم تره، همشو پاک کردم، پاک شده شو گذاشتم جلوی دوربین. جعفری هم هست، جعفری رو نگاه کنید. من با ساقه ها گرفتم، نوکشون رو گرفتم. ساقه هاشو اصلا کوتاه نکردم چون خوشمزدش هم میکنه. اون موقع چرخ میکنیم دیگه دیده نمیشه، ولی ما ترکا مامانم یادم با دست خورد میکرد، اون ساقاشو میگرفت. اینم گشنیزمونم همچنین ساقه هاش هست چون نرم بود. اگه دیدین سفته اون بگیره نرد. اینم شنبلیله نسبت به بقیه سبزی کمتره. اینم سبزی شیوی، اینم میبینین با ساقه هاش گرفته شده. ساقه های داخلیمشو من انداختم بیرون، نرماشو بلند برداشتم. خب دوستان عزیز، من همه این سبزی ها خب پاک کردم، داخل یه تشت بزرگ گذاشتم نزدیک 1 ساعت خیس بخوره تا شنی که به چسبیده هستش که شمن که من ندیدم چون سبزی تمیزی بود بزنه بیرون. بعد 1 ساعت من آب کشی کردم، 3 مرتبه آب کشی کردم، بعد گذاشتم 1 ساعت آبش بره. بعد 1 ساعت اومدم داخل 1 سبد دیگه یه پارچه انداختم تا 5-6 ساعت آبش کامل از آبش کشیده بشه. من متاسفانه اونجای فیلم یادم رفت بگیرم، عذرخواهی میکنم، انشالله که دفعه بعد حتما بهتون نشون میدم. خب بعد از اینکه این کارو میکنیم سبزی رو من دادم بیرون، خوردش کردم. خب اینم از سبزیمون خورد شد، دادم بیرون خورد کردم. کیلویی 2 تومن، 10 کیلو بود دیگه. از 10 کیلو که پاک کردم جمعا، وقتی هم که الان کشیدیم، موقعی که چیز کردم چی میگن خوردش کردم، همه شد 8 کیلو، یعنی 2 کیلو آشغال. قابلمه کوچیکه جاش، که قابلمه بزرگ ندارم، دارم و داخلش روغن حیوانیه. الان من اینو روشن میکنم زیر گازو. خب آوردم تو حیاط خلوت، کلش رو میذارم سر قابلمه رو، در قابلمه میذارم، بعد میذارم که این یکم نرم بشه، این یکم این حجمش کم بشه. مرحله به مرحله رو بهتون نشون میدم عزیزان. حالا بذاری اینا رو گل کنم. خب زیرشو حرارتشو یکم کم میکنی. آبم اصلا نمیریزیم، نه آبی نه نمک نه روغنی، کلا بذاریم همینجوری این با بخار خودش نرم بشه، حجم سبزی یکم پایین تر بیاد، کمتر بشه. خب حالا بخار کرده، رنگش یکم تغییر کرده، نگاه. دوربینو من اینجوری بگیرم، دیدی اصلا آبم من داخلش نریختم ها. رو کنم روشم پخته بشه، زیرش پخته شده.
خب دیگه الان من در قابلمه رو نمیذارم. خب در قابلمه رو نمیذارم. بعضی هاشون نگاه کن اینا خورد نشده، مثلا مثل این. اون ساقه های سبزی اونایی که نرم بودن من خیلی کم کوتاش کردم، چون موقعی که خورد میشه دیگه کلا دیده نمیشه. خوشمزه ترش هم میکنه از قصد. ببینید چیز میکنیم، زیرش هم یکم روشو که زیر رو کردیم روش هم پخته میشه. نگاه کنید اینو کفگیر رو من اینجوری فشار میدم آب. خب زمانی که این آبش کامل کشیده میشه، این آب دیگه دیده نمیشه، ما اون موقع میام چیکار میکنیم؟ روغن بهش اضافه میکنیم که منم بهتون نشون میدم. خب آبش کشیده شد، نگاه کنید یه ذره تهش مونده، خیلی کم، منم که چیز کنی کامل تهش دیگه سوخته میشه. الان وقتشه که ما روغن اضافه کنیم. روغنمون بهتون بگم چقدره. ببینید من روغن آیلا 1.5 لیتره، نصف اینو میریزم داخل سبزیمون، سبزی خورشتیمون. نصفش رو ریختم داخل سبزی خورشتیمون. خب الان به همش بزنم روغن بره تهشم. با این گرونی من هر سال برای 10 کیلو 1.5 لیتر روغن میریختم. الان انقدر دیگه گرون شده، شما فکر کنید من برای 10 کیلو نصفش رو ریختم، از 1.5 لیتر نصفش رو اندازه 1 و 2 قاشق. این از این قاشق خورشتی هست، سوپوری هم نیست. خوب هم میزنیم نمک خورده سبزی قرمه سبزیمون بره. 10 دقیقه کامل که مخلوط کردیم به هم زدیم سبزی قرمه سبزیمونو، بعد زیر گاز خاموش میکنیم چون دیگه آماده شده. زیر گاز خاموش میکنیم، میذاریم خنک بشه. خنک که شد بسته بندی میکنیم. من داخل نایلونای زیپی بسته بندی میکنم که این نایلون زیپی ها هر کدومش چون دیگه اینا سرخ شده دیگه، برای من هر کدومشون 2 بار یا 3 بار، فکر کنم 3 بار دیگه، آره 2 الی 3 بار کافیه، مگه اینکه دیگه مهمون داشته باشم یه دونه کامل. خب عزیزان اگه خوشتون اومده از نحوه سرخ کردن قرمه سبزی من، خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید، کامنت های خوشگلتون رو بذارید، حتما میخونم. اگه جایی بازم من اشتباهی چیزی داشتم من عذرخواهی میکنم، ولی این آموزشی که به شما دادم من نزدیک چند سال به همین روش دارم سبزی قرمه سبزی ما سرخ میکنم. شما میتونید اینو به همین صورت تا 6 ماه کامل تو فریزر ازش استفاده کنید. اگه نتونستین، من مادرم حتی داخل نایلون هم بسته بندی نمیکنه، میذاره داخل شیشه های بزرگ. شما میتونید توی شیشه هم بذارین و استفادهش کنین دیگه. امیدوارم که نگاه کنید الان این دیگه چیز شده، خنک شده، سرد شده.
نزدیک 5-6 ساعت از روش گذشته و من میخوام بسته بندیش کنم. اینم از بسته بندی شده سبزی قرمه سبزیمون. امیدوارم که دوست داشته باشین. راستی اینم بگم من خواستم شنبلیله بگیرم 2-3 کیلو برای خشک کردن که گفت هنوز موقعش نیست، آخر هفته بیام. میرم اونم میارم، پاک میکنم، خشکش میکنم و با شما دوستان عزیز به اشتراک میذارم که چاشنی اصلی خورشت قرمه سبزیمونه.